همه چیز از سال 1926 آغاز شد، زمانی که تابلویی منسوب به یاووس سلطان سلیم از کاخ دلماباغچه به گالری پورتره‌های کاخ توپکاپی منتقل شد. در این نقاشی چهره‌ای با گوشواره‌ای از مروارید، تاج و مدالیونی از مروارید به تصویر کشیده شده بود. در عین حال این چهره بدون ریش و دارای سبیل‌های بلند و کلفت بود. ادعای گوشواره داشتن یاووس سلطان سلیم نهمین پادشاه دولت عثمانی و خلیفه اسلام بسیار رایج و مشهور است. اما در این زمینه نظرات گوناگونی وجود دارد. برخی مورخان که به احکام فقهی مذهب سنت پایبند هستند، احتمال اینکه نخستین خلیفه عثمانی گوشواره‌ای که در فقه اسلام برای مردان جایز نیست به گوش داشته باشد را غیر ممکن می‌دانند و ادعا می‌کنند که این تصویر متعلق به شاه اسماعیل صفوی است و به عنوان دلیل تاج و کلاه سرخ او را ذکر می‌کردند. چرایی نسبت دادن این نقاشی به یاووس سلطان سلیم روایت‌های گوناگونی وجود دارد که به بعضی از آنها اشاره می‌کنیم. گفته شده است که زمانی که یاووس سلطان سلیم در مصر به مسجد قاهره وارد شد، مردم قاهره او را حاکم حرمین خطاب کردند. اما او این لقب را نپذیرفت و گفت اگر هم لقبی شایسته من باشد، آن فقط خادم حرمین خواهد بود. پس از این واقعه به نشانه فروتنی گوشواره‌ای را که در آن زمان خادمان به گوش می‌کردند درخواست کرد و در گوش خود آویخت. طبق روایت دیگر در لشکرکشی به مصر هنگامی که یاووس سلطان سلیم افرادی را با گوشواره دید، علت آن را پرسید. به او پاسخ دادند که این افراد غلام و یا بنده هستند و به همین دلیل گوشواره به گوش دارند. در واکنش به این پاسخ او گفت ما نیز غلام و بنده خدا هستیم و از آن پس گوشواره مشابه به نشانه بندگی خداوند در گوش خدا ویخت. برخی بر این باورند که گوشواره‌ای که او به گوش داشت از همان نوعی بود که در آن زمان غلامان استفاده می‌کردند و با این کار می‌خواستند بندگی خود را در برابر خداوند نشان دهد. روایت دیگری می‌گوید که سلطان سلیم در ایران در حالی که لباس مبدل بر تن داشت، به طور مخفیانه با شاه اسماعیل به بازی شطرنج نشست و او را شکست داد. شاه اسماعیل از این شکست خشمگین شد، سیلی به او زد. یاووس سلطان سلیم برای اینکه این توهین را هرگز فراموش نکند، گوشواره‌ای به گوش خود آویخت. یاووس سلطان سلیم که بود؟ سلطان سلیم اول که به دلیل خلق و خوی سختگیر و شجاعتش با لقب یاووس شناخته میشد و در اسناد عثمانی از او با نام سلیم شاه یاد میشد، در 10 اکتبر 1470 در شهر آماسیه، جایی که پدر شاهزاده بایزید به عنوان فرماندار خدمت میکرد، به دنیا آمد. مادرش گلبهار خاتون دختر علاءالدین بوزگرد بی حاکم سلسله ذوالقدر بود. او در 8 سال سلطنت خود قلمرو امپراتوری عثمانی را با سرعت چشمگیری گسترش داد. به ویژه در لشکرکشی‌های 1516 و 1517 تمامی نقاط شرق مدیترانه از جمله مصر و بخش‌های مهمی از خاورمیانه را به تصرف درآورد. در دوران پادشاهی او حکومت ممالیک مصر که تا آن زمان بر سرزمین‌های مصر و شام حکمرانی می‌کرد به پایان رسید. عثمانی‌ها با تصرف 2 مسیر تجاری بزرگ آن دوره، یعنی جاده ابریشم، کنترل کامل مسیرهای تجاری شرق را به دست گرفتند. بیایید به داستان بازگردیم. هیچ منبعی نشان نمی‌دهد که سلطان سلیم در زمان حیات خود تصویری از خود سفارش داده باشد. به طور کلی نقاشی‌هایی که به او نسبت داده می‌شوند پس از مرگش ترسیم شده است. اما چیزی که این قضیه را پیچیده‌تر می‌کند وجود یک مدال طلایی دیگری است که در آن تصویر سلطان سلیم را با گوشواره نشان می‌دهد و درباره منشأ آن چندین فرضیه مطرح شده است. یاووس سلطان سلیم این مدال را خود طراحی نکرد و حتی آن را ندید. این مدال در زمان سلطنت پسرش سلطان سلیمان قانونی توسط فردی در ایتالیا و بر اساس شمایل نامه‌ای به صورت تخیلی ساخته شد. برخی منابع ادعا می‌کنند که این مدال پس از فتح قاهره در سال 1517 به دستور یاووس سلطان سلیم ضرب شده است. در هر حال طبق نظر مورخان در امپراتوری عثمانی قرار
قرار دادن تصویر روی سکه ها امری نادر بود و به ندرت انجام می شد. نخستین تصویری که یاووس سلطان سلیم را با گوشواره و تاج نشان می دهد، اثری از نقاش آلمانی ادوارد شون است که در اواخر دهه 1530 کشیده شده است. این اثر در موزه‌ای در آلمان به نمایش گذاشته شده است. برخی آثار بین سالهای 1530 تا 1662 نشان می دهد که نقاشان و هنرمندان بعدی عمدتاً از نخستین اثر ادوارد شون الهام گرفتند. اما در مقابل در یک مینیاتور منسوب به نقاش عثمانی، نقشکش عثمان که در سال 1562 ترسیم شده، چهره سلطان به تصویر درآمده اما هیچ نشانی از گوشواره یا تاج در آن دیده نمی شود. در اواسط قرن 19 میلادی نقاش ناشناس اهل مجارستان با الهام گرفتن از نقاشی‌های قبلی تصویری از یاووس سلطان سلیم را کشید. این نقاشی همان اثری است که در سال 1926 در آرشیو کاخ دلمباغچه کشف شد و سپس به کاخ توپکاپی منتقل و به نمایش گذاشته شد. برخی معتقدند که ویژگی‌های چهره موجود در این پورتره متعلق به یاووس سلطان سلیم است، اما تاج، زیورالات و پوشش حاصل تخیل نقاشان غربی بوده و با واقعیت تاریخی مطابقت ندارد، چرا که او فردی ساده پوش بوده است. گفته می شود که روزی وقتی پسرش سلطان سلیمان قانونی لباسهای مجلل به تن داشت، یاووس سلطان سلیم به او گفت: ای سلیمان، اگر تو این گونه لباس می پوشی، پس مادرت چه بپوشد؟ نهایتاً در زمینه انتساب این پورتره به شاه اسماعیل می توان نظرات مورخان را به این شکل خلاصه کرد. از آنجا که کلاه موجود در تصویر به رنگ سرخ است، به نظر می رسد که این نقاشی ابتدا به شاه اسماعیل، نخستین کسی که در تاریخ لقب قزلباش یعنی سرخ سر معروف شد، نسبت داده شده است. شاه اسماعیل تاجی با 12 شاخه نماد 12 امام به سر می گذاشت و کلاه و دستاری قرمز بر سر داشت که نماد خون شهادت حضرت حسین بود. پیروان او نیز چنین می پوشیدند. به همین دلیل مردم آناتولی آنان را قزلباش نامیدند و مذهبشان به عنوان قزلباشی شناخته شد. گوشواره‌ای که در گوش چپ دیده می شود به سنت حیدری قلندری اشاره دارد که معمولاً شاه اسماعیل یا پادشاهان بابری مانند جهانگیر را به یاد می آورد. در هر صورت به صورت قاطع نیز نمی توان این تصویر را متعلق به شاه اسماعیل دانست، چرا که این پورتره در اصل به سلطان عبدالمجید هدیه داده شده است. اگر واقعا این تصویر شاه اسماعیل را نشان میداد، هرگز به سلطان عبدالمجید که از تحسین کنندگان یاووس سلطان سلیم بود و حتی طبق وصیتش در کنار آرامگاه او دفن شد، هدیه داده نمیشد. شما چه فکر میکنید دوستان عزیز؟